گفتم برای چی با زن من رفتی؟ اونم گفت که من به زور نبردمش، خودش با میل خودش اومد. ببین چطوری قضیه رو برعکس میکنه. نگفت چقدر اصرار میکرد به من سواشو؟ نه اینو نگفت، ولی اینو گفت که زنت خیلی خوشگله، مراقب باش، تو هم نمیتونی جمعش کنی. وای خدای من، چقدر عوضی. به جونت قسم سرم از خجالت افتاد پایین. آخه اینقدر زندادش کرد انگار برادرته. منم به حرفش گوش کردم. منم که گفتم دیگه از این اشتباه نمی کنم. باشو دیگه، آماده شو. من بلند شم مهوش. آخه چطوری بیام؟ این قیافه‌ایه که باهاش بیام عروسی؟ بالاخره که باید بریم. من همین یه دوست رو دارم، چه فکری میکنی؟ الانم ناراحته که چرا هنو بندون رو بل کردیم رفتیم. خب تو برو. تنها؟ نه، روحامو با خودت ببر.